سلام دوستان، به جلسه امروز خوش اومدید. امروز قراره با هم دیگه در مورد فعل‌های past simple affirmative form صحبت کنیم. اینکه چطور از این فعل استفاده کنیم، به چه صورت اصلا فعلی که در حالت عادی توی زمان حال هست رو به حالت گذشته در بیاریم و توی مکالمه هامون ازش استفاده کنیم. توی جلسه امروز با من همراه باشین تا این گرامر رو با هم دیگه یاد بگیریم. اول از همه من میخوام متنی که توی کتاب شما هم آورده شده رو بخونم. من اول یک دور متن رو براتون میخونم و بعد میخونم و دوباره از اول میخونم و براتون ترجمهش میکنم. بعد در مورد فعل هایی که هایلایت شدن و حالت past simple هستن صحبت میکنیم. Searching for the lost city. The successful Canadian entertainer William Hunt lived and worked in Europe under the name The Great Franny. But he wanted a new challenge and loved the idea of exploration. So in 1885, he sailed to Africa and crossed the huge Kalahari Desert on foot. A photographer traveled with him and photographed the journey. After the journey, they described a lost city in the middle of the desert. Their story caused a lot of excitement, and many other explorers studied the photographs and then tried to find the city, but without success. In the end, people stopped looking. Perhaps Franny invented the lost city. Nobody knows. خب متن در مورد یک شخصی هست که به اسم ویلیام هانت که میره توی صحرای کالاهاری که توی آفریقا هست و یک شهر گم شده رو توصیف میکنه و مردم و باعث میشه که مردم هم دنبالش بگردن. حالا بیایید جملات رو بخونیم تا من براتون ترجمه کنم. Searching for the lost city. به دنبال شهر گم شده گشتن. The successful Canadian entertainer William Hunt lived and worked in Europe under the name The Great Franny. میگه که یک شخص معروف کانادایی به اسم ویلیام هانت به عنوان توی اروپا با اسم فرینی بزرگ زندگی کرد و کارش رو ادامه داد. But he wanted a new challenge and loved the idea of exploration. میگه اما این شخص عاشق چالش‌های جدید بود و عاشق ایده کشف و اکتشاف بود. So in 1885 پس توی سال 1885 he sailed to Africa and crossed the huge Kalahari Desert on foot. میگه پس تو سال 1885 به آفریقا سفر کرد با کشتی و از بیابان کالاهاری گذر کرد با پای پیاده. A photographer traveled with him and photographed the journey. میگه یک عکاس هم باش هم سفر شد و از سفرشون عکس برداری کرد. After the journey they described the lost city in the middle of the desert. میگه وقتی که از سفر برگشتن اونا شروع کردن تعریف کردن از یک شهر گم شده‌ای که وسط بیابون پیدا کردن. Their story caused a lot of excitement and many other explorers studied the photographs and then tried to find the city. میگه این داستانی که تعریف کردن باعث شد خیلی هیجان زده بشن و خیلی از مکتشف‌های دیگه هم اومدن و این عکس‌ها رو در مورد این عکس‌ها تحقیق کردن و مورد مطالعه قرارشون دادن تا اون شهر گم شده رو پیدا کنن. But without success. اما کسی موفق نشد. In the end, people stopped looking. در آخر مردم دیگه کم کم ناامید شدن و دیگه در موردش تحقیق نکردن. Perhaps Franny invented the lost city. احتمال این که این شخص فرینی این داستان رو از خودش ساخته باشه زیاده. Nobody knows for sure. میگه کسی مطمئن نیست. همونطور که میبینید یک سری فعل اینجا هایلایت شده. به عنوان مثال He lived and worked. به چه معناست؟ کار میکرد. خب این داستان در مورد گذشته است دیگه. ببینید سال 1885 تازه سفرش رو شروع کرده
پس مال زمان گذشته است. پس میگه اون زندگی میکرد و کار میکرد. and love the idea of exploration. عاشق ایده اکتشاف بود. عاشق ایده اکتشاف بود. He sailed. sail توی زبان انگلیسی مخصوص حرکت کردن کشتیه. وقتی کشتی از لنگرگاه وارد دریا میشه میگیم که it sailed. It sailed. اینجا هم میگه که اون سفر کرد، با کشتی سفر کرد. traveled دوباره یعنی سفر کردن. traveled. caused به وجود اومدن، باعث شدن. studied خوندن، که اینا همه حالتهای گذشته است. explorers studied اونها مطالعه کردند. tried تلاش کردند. stopped متوقف شدند. حالا بیایید با هم دیگه یاد بگیریم که چطور باید فعلی مثل work که حالت حال هست رو تبدیل به worked کنیم که حالت گذشته داره. past simple affirmative regular verbs. توی درس امروز ما فقط قراره فعل‌های با قاعده رو یاد بگیریم، چون توی زبان انگلیسی وقتی ما میخوایم فعلی رو به حالت گذشته در بیاریم دو حالت داره، یا با قاعده هستن یا بی قاعده. بی قاعده رو تو درسای دیگه یاد میگیریم، اینجا ما فقط با فعل‌هایی که قاعده و قانون دارن کار میکنیم. The past simple affirmative of regular verbs end in ed. خیلی ساده است. شما یک فعل دارید، میخواید به حالت گذشته درش بیارید، بهش ed اضافه میکنید. ed. With most verbs we add ed to the infinitive without to. شما مصدر فعل رو که مثلا work هست که حال محسوب میشه میارید. work رو بهش ed اضافه میکنید، میشه worked. If the verb ends in e we just add d. اگه خود فعلی که دارید حالت عادی یک حرف ای آخرش هست، شما فقط کافی دی رو اضافه کنید. مثل like خودش آخرش ای داره، یه دی بهش اضافه میشه و میشه liked. If the verb ends in y the y changes to ied. اگه شما فعلی دارید که آخرش وای داره، حرف وای تبدیل به آی میشه و ایدی میگیره. مثل carry carried. درسته؟ If the verb ends in a vowel and a consonant we usually double the consonant before adding ed. اگر فعلی دارید که یک حرف با صدا داره و بعدش یه حرف بی صدا بعد تموم میشه، حرف بی صدا دابل میشه. مثلا chat میشه chatted. دو تا تی میگیره. به همین صورت پس فقط این قوانین رو یادتون باشه که وقتی ایدی اضافه میکنید به آخر فعلتون دقت کنید و اینطوری میتونید فعلهای past simple بسازید. حالا بیایید با هم دیگه تلفظ یک سری از این فعلها رو یاد بگیریم. شما میتونید CD کتابتون رو پلی کنید و با CD بخونید یا به صدای من گوش بدید. Listen and repeat these past simple forms in which verbs in the ed ending an extra syllable pronounced. What's the rule? اول از همه بیایید من یک دور میخونم، گوش بدید و بعد من میخونم و شما میتونید تکرار کنید. arrived, chatted, decided, interrupted, liked, needed, planned, visited, worked. این تلفظ کلماته. حالا من میخونم، مکت میکنم، شما میتونید بعد از من تکرار کنید. arrived,
chatted, decided, interrupted, liked, needed, planned, visited, worked. دوباره تلفظ. Say the past simple forms of these regular verbs. Pay attention to the endings. بیاید اول با هم دیگه حالتهای past simple این فعل ها رو بسازیم و بعد به تلفظ من گوش کنید. end ed میگیره. ended, ended. live فقط دی میگیره چون خودش ای داره. lived, lived. پس live میشه lived. start ایدی میگیره. started. stopped, stopped ایدی میگیره. stopped, stopped. دقت کنید او و پی یک حرف با صدا و یک حرف بی صدا آخر فعلمون هست. پس پی دابل میشه. stopped. travel, traveled. wait, waited, waited. walk, walked, walked. توجه کنید یک صدای تیتور داره. want, wanted, want, wanted. watch, watched, watched. حالا بیاید این متن رو بخونید و فعل هایی که توی پرانتز هستن رو فعل درست رو انتخاب کنید و بهش ایدی بدید. من یک دور بهتون اجازه میدم خودتون بخونید و تمرین رو حل کنید. چند لحظه ویدیو رو پاس کنید، تمرین رو حل کنید و بعد بیاید جواب هایی که من گذاشتم رو با جواب های خودتون مقایسه کنید. این جواب هایی هست که من براتون اینجا گذاشتم. من یک دور میخونمش. امیدوارم که جواباتون رو با من چک کنید. Michael Asher is a British explorer and the first person to cross the Sahara Desert using only camels. As a young man, Asher worked as a police officer and then a teacher, but he wanted to be an explorer, so he moved to Africa, lived with an African tribe and studied their language. He married an Italian woman called Marianto Nietta Prue. She loved the idea of exploring too, and together they planned the journey across the Sahara Desert, from west to east by camel and on foot. They stopped for 3 months and then they started their journey. They traveled about 7,250 kilometers and arrived at their destination 271 days later. Asher described the crossing in his book, Impossible Journey to Against the Sahara. حالا تمرین بعدی، تمرین ششم کتابتون. Complete the sentences with the past simple affirmative form of the verbs below. اول تلاش کنید توی کتاب خودتون جواب بدین و بعد بیاید جوابهایی که من دادم رو چک کنید. I walked into town last night. My cousin traveled around Italy last summer. We waited 3 hours for a bus. His grandparents lived in America for years. The train stopped an hour ago. I chatted to my neighbor yesterday morning. ممنونم از این که توجه کردید به درس امروز. امیدوارم که این قاعده ساده رو خوب یاد گرفته باشید. تا درس دیگه، خدا نگهدار.